چی شد؟ وات؟ این سیف پلیس نیست که. چی شد؟ بابا من ریکوست دادم گفتم هیروی من از ببر یه سیف پلیس، برده پیش 4 تا اسکلت هورد. What the fuck؟ هورد یعنی؟ آقا جواد اینا چی میگن دار؟ مرد که همین هم مرد ناموسون میگن عرفان داره زنگ همتون میبینی چرا من نمیبینم. این الان سیف پلیسه، این الان سیف پلیسه. وی موو تو. بابا ریپورت بده. من خوب شد ریکورد کردم، مطمئن بودم این اتفاق میافته، به جان مادرم مطمئن